قسم به خدا اینا بالای منبر پیغمبر است با سوگند یاد میکنم که هیچ چیز از خودم نمیگم. یک برادر تلفنم کرد پریروز، میگه داملا نام من شیر علی است. انا که یک داملای دیگه نصیحتم کرده است که همین نام اصل ندارد، نام تا معاویه مان. از برای خدا شیر علی اصل اسلامی نداشته است، نام تا معاویه مان. من در کتاب ها میخوندم که ناصبی ها هستند، کسایی که نسبت اهل بیت پیغمبر کینه دارند، عداوت دارند، مثل که شیعی بدبخت هستند، اینا هم بدبختند. اما نمیدونستم که در تاجیکستان ما هم امروز سر زد. یعنی بدبختو یک چیز فراموش نکنه بچه‌ها، صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم افضل امت هستند، بزرگترین این امت هستند. اما صحابه ها هم با از همدیگر فرق دارند، 5 انگشت برابر نمیشود. بعضی صحابه ها نسبت بعضی دیگرش فضل دارند. افضل امت اسلامی 4 یار هستند، 4 خلیفه راشد: ابوبکر، عمر، عثمان و علی رضی الله عنهم. اینا از همه بالاهند. وقتی که صحابه های پیغمبر را در کتب رجال طبقه بندی میکنند، بعد 12 طبقه تقسیمشون میکنند. حضرت علی در طبقه یکم است، حضرت معاویه در طبقه 11. این خدای نکرده این چی گپ است که نام علی و نام شیر علی امروز، نام امام علی امروز نامای اصل اسلامی نداشته بدیند، معاویه نام اصل اسلامی داشته بده است. از این طایفه مردم احتراز کنید. همچنانه که من شما را میگم که برادرای عزیز از شیعه احتراز کنید، احتیاط کنید. همچنین از همین ناصبی های بدبخت هم احتیاط کنید که خدا نگه دارد. این چیز سخن است از برای خدا. در میان صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که تقسیم بندی میکنن میگن افضل صحابه ها خلفای راشد هستند. بعد از اونها، بعد از خلفای راشد، شخصایی که در عشره مبشره داخل هستند که حضرت علی هم در اونجا هست. بعد اونا کسایی هستند که در جنگ بدر همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم شرکت کردند که حضرت علی هم قهرمان بدر بود. بعد او کسایی هستند که در جنگ احد در رکاب پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودند، حضرت علی در جنگ احد هم قهرمان بود. بعد او کسایی که در حرب خندق بودند. بعد بیعت رضوان می آید، در یگان تیمه حضرت علی خفانه است. و نهایت از همه آخر همون صحابه های هستند که بعد فتح مکه مسلمان شدند. یعنی با قول اصح حضرت معاویه بعد فتح مکه مسلمان شده است، اما حضرت علی از مسلمانای دوره اول است. این چی بود است که نام علی اصل اسلامی نداشته است و نام معاویه داشته است؟ میفهمه که سنگ به کجا زده است.